رئیس جمهور آمریکا پنجشنبه شب 11 بهمن ماه قبل از دیدارش با رئیس و اعضای جامعه اطلاعاتی آمریکا گفت: I think Iran is a threat. I think it's a very big threat. And I think I did a great thing when I terminated the ridiculous Iran nuclear deal. It was a horrible one-sided deal. I think that Iran is somebody, is a nation that we have to watch very closely. And we don't want to be in a position where we're behind. We're not going to be leading from behind anymore. دونالد ترامپ پس از دیدار با دن کوتس، رئیس سازمان‌های اطلاعاتی آمریکا، درباره گزارش 16 سازمان اطلاعاتی این کشور گفت: تیم اطلاعاتی گفتند سخنانشان در استماع توسط مطبوعات تحریف شده است. در پیام رئیس جمهور آمریکا آمده است: یک نشست عالی را با تیم اطلاعاتی در کاخ سفید برگزار کردم. آنها در این نشست به من گفتند که گفته‌های آنها در روز سه‌شنبه در استماع سنا توسط رسانه ها تحریف شده و ما در مورد رژیم ایران، داعش و کره شمالی و غیره بسیار در توافق با همدیگر هستیم. شهادتی که آنها دادند در مطبوعات تحریف شده است. رئیس جمهور آمریکا در روز چهارشنبه به دنبال انتشار گزارش هایی درباره ارزیابی جامعه اطلاعاتی این کشور مبنی بر دنبال نکردن برنامه تسلیحات اتمی از سوی رژیم آخوندی در پیامی نوشت: به نظر می رسد افراد اطلاعات ایالات متحده به شدت در رابطه با خطرات رژیم ایران منفعل و ساده لوح هستند و باید به مدرسه برگردند. رئیس جمهور آمریکا خطاب به آنها تاکید کرد: باید مراقب خطر رژیم ایران باشید.